این کلید دوستان درسته؟ اما این کلید ساده امروز قراره تبدیل بشه به یک سلاح فوق العاده خطر. پس امروز تا آخر ویدیو همراه ما باش تا یاد بگیری از این کلید به عنوان یک سلاح فوق العاده خفن استفاده کنی. بریم ادامه ویدیو. سلام دوستان، خسته نباشید. سنسیس تاییدی هستم. اومدیم با یه آموزش فوق العاده خفن. امروز این فیلم اختصاصی برای یکی از دوستان عزیز ضبط شده که تو کامنت ها گفتن آموزش پرتاب کلید رو بذاریم. ما قبلا یه فیلم گذاشتیم، بعد ایشون گفتن که آموزش پرتاب کلید بزنیم. ما هم گفتیم چشم، به روی چشم. و امروز قراره تا آخر ویدیو که همراه ما باشین یاد بگیرین از کلید به عنوان یک سلاح ساده استفاده کنید. سلاحی که میتونه فوق العاده قدرتمند باشه و تو مواقع حساس میتونه جونتون رو نجات بده. پس اگه دوست دارین این تکنیک رو یاد بگیرید حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشید. بریم برای ویدیو. خب بچه‌ها دقت کنید، دو تا کلید داریم. خب من اولی میخوام به این روش پرتاب کنم و دومی رو به این روش پرتاب کنم. میخوام ببینیم این مدل تاثیر داره یا نداره، که من این مدل اصلا پیشنهاد نمیدم چون کلید سبکه این مدل تاثیر نداره. حالا برای امتحان کردن مثلا میذاریم یکی مدل برخورد داشت اما که بخواد گیر کنه و قدرت داشته باشه فایده نداشت. مدل دوم مثلا اینجوری میخوام پرتاب کنم. اینم دقیقاً شبیه بکنم. برخورد داشت اما قدرت کافی نداشت. حالا بچه‌ها پرتاب درست چجوریه؟ زاویه رو من تغییر میدم، ادامه توضیحات بهتون میدم. خب بچه‌ها روش پیشنهادی ما برای پرتاب چیه؟ پس من این مدل من به نظر من تاثیر نداره. حالا شاید یه نفر بتونه بزنه اما تاثیر و قدرت آنچه نداره. مدل درست بچه‌ها چیه؟ پرتاب به این صورته. کلید به این صورت گرفته میشه. حالا یا به این حالت یا به این حالت. که الان میگیم که هر کدوم کجا استفاده کنیم. بچه‌ها میخوام از فاصله 2 متر تقریبا شروع کنم. این فاصله من تقریبا با سیب میشه تقریبا 2 متر. از این فاصله میخوام شروع کنم. این مدل میخوام اول انجام بدم و بعدش مدل برعکس. خب مدل اول انجام بدم به این حالت، یعنی پشت کلید جلوی دست ما قرار میگیره. من نشستم رو و پرتاب انجام بدم. پرتاب برخورد نداشت. حالا میخوام بچه‌ها مدل دوم امتحان کنیم. مدل دوم زاویه رو من تغییر بدم. خب بچه‌ها فاصله من الان 2 متر، فقط با این تفاوت دفعه پیش به این حالت گرفتیم، الان میخوایم به این حالت بگیریم. حالا من پرتاب میخوام انجام بدم بچه‌ها با همون شدت و همون قدرت، اما فقط فرقش اینه که نوک کلید جلوی دستمون قرار گرفته. من وایسادم روی سیب. بچه‌ها زدیم و رفت داخل، کلا رفت داخل. پس مدل دوم که می‌خوایم تست کنیم بچه‌ها این مدل جواب داد. کلید جلوی کارتون افتاد، بچه‌ها کلید نجاست. یعنی رد کرد، سیب رو راحت رد کرد. پس به این حالت تو فاصله 2 متر من الان متوجه شدم که این حالت جواب نمیده. پس باید این حالت بگیرم. این میشه قلق پرتاب من تو فاصله 2 متر. حالا میخوام برم فاصله 3 متر و 4 متر هم امتحان کنیم. یعنی فاصله بیشتر، یکم فاصله من بیشتر تا تقریبا 3.5 متر کلید بخواد جواب بده. بریم ادامه بدیم. خب بچه‌ها الان فاصله 2 متر قلق من این بود. حالا من میخوام فاصله تقریبا 4 متر 3.5 4 متر دقیقاً نزدم اما 3.5 4 متر باشه. من میخوام یه بار از پشت کلید بگیرم پرتاب کنم، یه بارم از جلو. حالا میگیرم از پشت میخوام پرتاب کنم کلید. حالا مثلا این فاصله و پرتاب انجام دادیم. اما ضربه برخورد کرد اما درست برخورد نداشت. حالا میرم بچه‌ها تغییر میدم به این حالت، یعنی جلوی کلید رو میگیرم. با همین فاصله وایسم بچه‌ها پرتاب انجام بدم و کلید بچه‌ها داخل سیب به راحتی قرار گرفت بچه‌ها. به راحتی قرار گرفت. پس مدل 4 متر که من می‌خواستم پرتاب کنم به این حالت شد. این میشه قلق پرتاب کلید. دو تا نکته هست که بچه‌ها من ادامه ویدیو بهتون میگم. بریم عزیزای دیگه. بچه‌ها دو تا نکته خیلی مهم برای پرتاب. بچه‌ها کلید انواع مختلف داره، مدل‌های مختلف داره و حالت‌های مختلف داره. برای همین ما گفتیم که به این حالت یا به این حالت پرتاب نشه چون کیفیت پرتابتون میاد پایین و قدرت نداره. اما به این حالت که نگه دارین یا به این حالت نگه دارین شدت ضربتون بیشتره. بعد برای افراد مختلف هم متفاوته چون بسته به قدرت دستتون باید تنظیم کنید که به این حالت بگیرید تو فواصل مختلف یا به این حالت بگیرید. پس شدت ضربه دست شما با ضربه دست من متفاوته. پس باید اینو تمرین کنید تا قلق پرتاب کلید برای شما بیاد تو دستتون. و این تمرینی که باید به صورت مداوم انجام بدید. بچه‌ها این ویدیو اختصاصی برای اون دوست عزیزمون که تو کامنت ها گفت آموزش پرتاب کلید بزنیم برای ایشون ما ضبط کردیم. شما بچه‌ها اگه چیزی مد نظرتون است، تکنیک دفاع شخصی، تکنیک‌های پرتابی و هر تکنیکی شما مد نظرتون است، تو کامنت ها پایین برامون بنویسین. ما حتما براتون ویدیو اختصاصی میگیریم.
بچه حتما کانال حمایت کنید. انگیزه ما برای فعالیت فقط حمایت شماست. پس حتما حمایت کنید، ساب کنید و کانال هم برای دوستانتون بفرستید. بچه یه دکمه شیر یا دکمه وارن رو ارسال کردن خیلی کار نداره و حتما لایک بزنید، زنگوله هم بزنید که بقیه ویدیوها رو از دست ندید. خیلی دوستون داریم، مواظب خودتون باشین.